ما نه دیداری با مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داشتیم و نه برنامه‌ای برای بازرسی آژانس از تأسیسات هسته‌ای آسیب دیده ایران ناشی از تجاوز نظامی آمریکا و رژیم صهیونیستی داریم. اساساً در این زمینه هیچ شیوه‌نامه‌ای وجود نداره. ما به عنوان عضو معاهده منع اشاعه، به عنوان کشوری که متعهد به موافقتنامه‌های پادمان هست، روال جاری رو ادامه خواهیم داد و فکر می‌کنم روال جاری هم خیلی روشن هست. تعهد آمریکا کاملا روشن هست و هیچ عذر و بهانه‌ای برای تداوم اقدامات غیرقانونی و تجاوزکارانه آمریکا رژیم صهیونیستی در لبنان قابل پذیرش نیست. سازوکاری که در موردش تفاهم شد با حضور طرفین، یعنی آمریکا و ایران و میانجیگران و دولت لبنان، ناظر بر این هست که هم نظارت بکنه بر حسن اجرای مفاد بند 1 یادداشت تفاهم، مشخصاً در رابطه با توقف جنگ در لبنان، و جلوگیری بکنه از بروز برخوردهای نظامی. موضوع توانمندی دفاعی و موشکی ایران به هیچ عنوان نه بخشی از گفتگوهای ما بوده و نه هیچگاه موضوع مذاکره با هیچ طرفی خواهد بود. خب ما با اظهارات موهن و تهدیدآمیز مقامات آمریکایی مواجه شدیم. نشست 4 جانبه بعد از اون تشکیل نشد و بحثی که ادامه یافت تبادل پیام از طریق میانجی‌ها بود. لذا ما بعد از تصمیم به توقف مذاکرات به صورت 4 جانبه هیچ تماس مستقیمی با طرف آمریکایی نداشتیم. آنچه که دیروز صادر شد، مجوز لازم برای فروش نفت ایران، محصولات پتروشیمی، مشتقات نفتی، همراه با همه لوازم کار هست، یعنی اینکه باید مسائل بیمه‌ای، حمل و نقل، بانکی، همه اینها در ضمن این مجوز رعایت بشه. در رابطه با سایر تحریم‌ها که یکی از تعهدات آمریکا طبق یادداشت تفاهم هست، ما قرار هست در این بازه زمانی 60 روزه صحبت بکنیم. تعهد آمریکا روشن هست، مبنی بر رفع همه تحریم‌ها، اهم از ثانویه، اولیه و تحریم‌هایی که در سطح سازمان‌های بین‌المللی علیه ایران وضع کردند. دو تعهد مشخص در متن یادداشت تفاهم دیده شده. یکی این که تا ظرف 30 روز پس از توافق نهایی نیروهای نظامی آمریکا باید از منطقه پیرامونی ایران خارج بشن. این گزاره که در بند 4 یادداشت تفاهم درج شده، در حین گفتگوها باید در مورد جزئیاتش بحث بشه. یک تعهد دیگر هم آمریکا پذیرفته و اون این که در بازه زمانی مذاکرات به هیچ عنوان به نیروهای نظامی موجودش در منطقه اضافه نکنه. در هر دو موضوع ما با دقت رصد می‌کنیم، پیگیری می‌کنیم برای اجرا.